جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم در بالای شترشان نماز ویتر می‌خواندند. و لمسلم غیر انه لا یصلی علیها المکتوبه. و در روایت مسلم آمده است و این هم در بخاری هست، فقط معلق آمدگی است، امام بخاری بدون سند آوردن. غیر انه، یگانه کاری که پیامبر صلی الله علیه و سلم در بالای شتر نمی‌خواندند این نماز فرض بود. غیر انه لا یصلی علیها المکتوبه، فقط که پیامبر صلی الله علیه و سلم در بالای چاروا نماز فرض نمی‌خواندند. برای چی؟ برای اینکه برای فرض قیام شرط است. از بالای چاروا می‌فرامدند، در زمین می‌خواندند، سفر را دوام می‌دادند، خواه در سفر باشند خواه در داخل مدینه. یعنی حتی در داخل مدینه هم، یعنی در داخل شهر خود، مثلا کسی به چراگاهش رفت میتواند بالای چارپایش نماز خوانده رود. یا مثلا شما در ماشین نشستگی هستید یا در هواپیما نشستگی هستید، بیکاری هستید، نماز نافله خوانده میتونید. نماز شب مثلا 8 رکعت نماز تهجد، 3 رکعت نماز ویتر، در جای نشستتون در هواپیما وقت بیهوده نمیگذرانید. در اتوبوس ها سفری طولانی دارید یا بگذار سفری مثلا 20 دقیقه باشد، از این منطقه به آن منطقه، میتونید به ملال نشسته سنت خوانید، نافله خوانید.